خب امروز براتون میخوام راجع به این چهره صحبت کنم. مردی که چهرش واقعا به تنهایی حبس داره. یک قاتل و سایکوپت ایتالیایی که قبل از اینکه به کارهای وحشتناکش دست بزنه در برابر جماعتی از مردم این سه جمله رو به زبون آورده: من یک هیولای بالقوه هستم. نیاز دارم که کسی من رو پیش از اینکه یک قتل ناخواسته انجام بدم متوقف کنه. در ایتالیا راجع به این آدم کتاب‌های زیادی نوشته شده و کارگردان‌های مطرحی راجبش فیلم ساختند. اکثر این آثار یک نام مشترک دارند: شکارچی زنان استخوانی. برای اینکه بدونید چرا این نام رو برای آثارشون انتخاب میکنند و این مرد چه جنایت‌هایی انجام داده، با ویدیو همراه باشید. لطفاً یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و کامنت هم بگذارید. آقای مارکو ماریولینی در سال 1959 در ایتالیا در برشا، دقیق تر بگم در پیزونیه متولد میشه. 2 سال اول زندگی مارکو پیش پدر بزرگ و مادر بزرگ مادریش میگذره، برای اینکه مادرش نمیتونسته از مارکو مراقبت کنه. متاسفانه مادر این پسر از یک بیماری روانی رنج میبرد، یک وسواس اجباری فکری برای تمیزی داشت. میدونم که باورش سخته، اما مادر مارکو فکر میکرد که نمیتونه زمان مفید خودش رو به جای تمیز کردن و نظافت به بزرگ کردن یک بچه 2 ساله، 1-2 ساله اختصاص بده. فکر میکرد که بچه ها خیلی پر سر و صدا هستند و مسلما همه جا رو کثیف میکنند. پس 2 سال اول زندگی مارکو پیش پدر بزرگ و مادر بزرگش میگذره. ممکنه دورا دور یا حتی در نزدیکانتون افرادی رو بشناسید که از وسواس نظافت رنج میبرند. مثلا اگر یک نفر به خونه‌شون میرفت و روی کاناپه میشست، مادرش باید بلافاصله میرفت و کاناپه رو مرتب میکرد و به شکل اولش در میآورد. روایت میگه که مارکو یک خواهر بزرگتر از خودش هم داشته، ولی نمیدونیم اسمش چیه یا چه دوران کودکی رو گذرونده و آیا تفاوت‌های زیادی با مارکو داشته یا نه. در عوض راجع به پدر مارکو میگند که مردی بوده که کاملا مطیع همسرش بوده و سعی میکرده که این رفتارهای اغراق‌آمیز و وسواسی همسرش رو نادیده بگیره، یا زمانهایی که بهش حمله عصبی دست میده و حرکات هیستریک انجام میده یک طوری آرومش بکنه و هر طوری که میتونه اون زندگی رو با این زن ادامه بده. بعد از 2 سالگی مارکو اون رو به منزل خودش برمیگردونن تا با والدین خودش زندگی بکنه، اما مسلماً زندگی اون بهتر نمیشه، چون مادرش همچنان باهاش بدرفتاری میکرده. تحمل نداشته که یک بچه 2 سال 2 سال و نیمه سر و صدا بکنه، گریه بکنه و حتی یک روایتی وجود داره تا عمق این قضیه که مادر مارکو رو تحمل نمی‌کرده رو به شما نشون بده. البته 2 تا نسخه از این روایت پیدا کردم که جفتشو براتون تعریف میکنم. روایت اول میگه که یک روز که مارکو خیلی داشته سر و صدا و بیتابی میکرده، مادرش مارکو رو میگیره، از مچ پا اون رو از پنجره بیرون میبره و معلق نگه میداره، یعنی بچه رو سر و ته از مچ پا از پنجره بیرون نگه میداره و بهش میگه که یا ساکت میشی یا پایین میندازمت. روایت دوم میگه که حتی مادرش مارکو رو از پنجره پایین هم میندازه. اتفاقا پاهاشو ول میکنه، بچه پایین میفته، ولی از اونجایی که خب طبقه اول زندگی میکردند و فاصله زیادی با سطح زمین نداشتند و حیاط خلوتشون هم پر از بندهای رخت بوده، بچه به این بندها برخورد میکنه، فاصله زیادی رو سقوط نمیکنه و آسیب بدی نمیبینه. اما من به شخصه فکر میکنم که روایت اول درست تره و مادرش فقط اون رو از پنجره معلق کرده بود تا یکم بترسونتش. اما این حقیقت هم بسیار ترسناکه که یک مادری همچین رفتاری با بچهش داشته باشه. خب زمان میگذره و مارکو نوجوان میشه و به مدرسه میره. با اینکه یک پسر نسبتاً قوی هیکلی بوده و هیچ ضعف فیزیکی نداشته، اما مشکل زیادی برای برقرار کردن ارتباط با زن و دخترها داشته. از طرفی اون یک مدل نگاه خاص و عجیبی به زن و دخترها داشته که برای هیچ آدمی عادی و نرمال نیست، چه برسه به یه نوجوان.
مارکو خوشش می اومده که استخوان‌های بدن زنان و دختران رو تماشا بکنه، حتی بهشون دست بکشه و به معنای واقعی کلمه از استخوان خوشش می اومده. ترجیح اون زنان بسیار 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 لاغری بودند که میشه گفت بیماری آنورکسیا داشتند و اگر نگاه می کردید به طور مثال دنده هاشون مشخص بود، از پشت سر ستون فقراتشون مشخص بود، ترقوه ها و کل استخوناشون رو میتونست رویت بکنه. یعنی من دارم براتون تعریف میکنم کل استخونای بدنم درد میگیره، داره مورمورم میشه. مارکو برانگیختگی جنسی رو با دیدن استخوان‌ها و لمس کردن اونها تجربه میکرد که این یک مورد بسیار نادره و برای داشتن اولین رابطه جنسیش خیلی مشکل داشت چون آدم مورد نظرش رو پیدا نمیکرد. پس اولین رابطه جنسی اون در 19 سالگی اتفاق میفته. مارکو با دختری آشنا میشه به نام لوچیا، یک دختر به نسبت زیبا. کسایی که میشناختنش میگفتن که اندام خوبی داشته و هیچ مشکل ظاهری راجع به این دختر وجود نداشته. اما مارکو وقتی که با لوچیا آشنا میشه دقیقاً نقل به مضمون میکنم جمله های خود مارکو. فکر میکرده که بدن اون بسیار لاغرتر از چیزیه که اون رو با لباس دیده بوده. برای همین اولین بار که میخواستن با هم سکس بکنند و لوچیا برهنه میشه، مارکو میبینه که بدن اون چیزی نیست که به استانداردهای ذهنیش نزدیک باشه. این جملات دقیقاً جملات مارکو هستند. میگه که اولین رابطه جنسی زندگی اون بسیار ناکامل و ناکام بوده و هیچ وقت اون چیزی نبوده که میخواسته. اما از اونجایی که نمیتونسته با دخترای دیگه ارتباط برقرار بکنه، همچنان با لوچیا به رابطه ادامه میده. مارکو یک مدت بعد تصمیم میگیره که در ارتش ثبت نام بکنه و برای این کار باید به یک شهر دیگه میرفته، باید به پیزا نقل مکان میکرده و اینجاست که تصمیم میگیره با لوچیا به هم بزنه. با خودش فکر میکنه که الان بهترین فرصته که با لوچیا به هم بزنه. از این به بعد قراره که در قامت یک ارتشی توی پیزا رفت آمد بکنه و شاید بتونه با دخترای بیشتری آشنا بشه، کسایی که بیشتر شباهت به اون چیزی که میخواد دارند. خب مسلماً 2 ماه از پیزا رفتنش میگذره و متوجه میشه که اصلاً اونطوری نیست که تصورش رو میکرد و موفق نمیشه که با هیچ کس قرار بگذاره. پس بلافاصله پشیمون میشه و دست از پا درازتر به لوچیا برمیگرده. از اونجایی که میگفتم لوچیا دختر زیبایی بوده و خواهان زیاد داشته، بلافاصله بعد از تموم کردن با مارکو با یک آقای دیگه آشنا شده بوده و با هم توی رابطه بودند. مارکو به طرز عجیبی پیش لوچیا برمیگرده و ازش میخواد که به رابطه سابقشون برگردند و با اون آقا به هم بزنه. از اون عجیب‌تر این که لوچیا هم این قضیه رو میپذیره و به مارکو دوباره برمیگرده، یعنی کسی که باهاش به هم زده بود، و با اون آقا تموم میکنه. اما از اون روز به بعد مارکو یک خشم عجیبی برای لوچیا در خودش حس میکرده که کار بدی کرده، که بهش خیانت کرده با اینکه خودش به هم زده بود و حتی از اون آقا هم عصبانی بوده. ولی از اونجایی که زورش به اون آقا نمیرسیده، تصمیم میگیره که احساسات منفی خودش رو روی لوچیا بروز بده و با اون دعوا بکنه و از اون روز به بعد فوران خشم‌های آنی داشته که حتی منجر به خشونت فیزیکی و کتککاری می‌شده. یعنی مارکو شروع میکنه به کتک زدن لوچیا. اما بعد از اینکه این کتک ها تموم میشد، بلافاصله تبدیل میشد به بهترین آدم دنیا، یک آدم شیرین مهربونی که سعی میکرد اعتماد لوچیا رو به دست بیاره و هر کاری میکرد که دوست دخترش ببخشتش. یعنی این آدمایی که سعی میکنند افراد دیگر رو دستکاری ذهنی بکنن، اول کاری رو که نباید انجام میدند، بعد سعی میکنند که یه جوری بخشیده بشن. خب قسمت عجیب این داستان اینه که لوچیا همچنان با مارکو میمونه، ادامه میده و حتی در سالهای آتی با همدیگه ازدواج میکنن. خب همینطوری توی زندگی با مارکو خیلی تنش وجود داشته برای لوچیا و هر روز زیر استرس بوده و با این استرس ها داشته وزن از دست میداده. اما بعد از ازدواج مارکو به خودش این اجازه رو میده که از همسرش بخواد که رژیم بگیره و وزن کم کنه. لوچیا همینطوری با استرس وزن زیادی نداشته. این آقا هم میخواسته که رژیم بگیره تا به وزن ایدئال اون برسه. در مصاحبه ها مارکو نقل به مضمون دقیقاً گفته که وزن ایدئال اون برای زن همراهش وزنی که باید به اون وزن برسه و در همون آستانه این وزن رو نگه داره، یعنی کم و زیاد هم نشه. 33 کیلوه. یعنی علنا یک زن 33 کیلویی میخواسته که اسکلت خالصه
به نظر من بچه 10-12 سالم 33 کیلو نمیشه. قسمت بدتر جریان اینه که مارکو به دیدن این وزن فعلی همسرش عادت کرده بود و اگر بعضی اوقات 1-2 کیلو اضافه وزن می آورده، چون وزن کمتری ازش دیده بود بیشتر و بیشتر میخواست و تحت فشارش میذاشت تا بیشتر وزن کم کنه. خوشبختانه این شکنجه برای لوچیا زمانی تموم میشه که تصمیم میگیرند با هم بچه دار بشند. اگر نظر دکترها رو در نظر نگیریم، خود آقای مارکو هم تصمیم میگیره که این رژیم ها رو قطع بکنه تا به سلامت بچه هاش آسیبی نرسه. خلاصه این که لوچیا در زمان بارداریش یک مقدار وزن اضافه میکنه، مسلما اضافه میکنه و این شرایط برای مارکو غیر قابل تحمل بوده. انقدر از همسرش بدش می اومده که وحشت زده ازش دوری میکرده، انزجار داشته و حتی نمیتونسته لمسش کنه. نقل به مضمون خود مارکو میگه ماه‌های بارداری لوچیا ماه‌های غم‌انگیز و تراژدیکی بودند، ولی با مخالفت‌های مارکو صاحب یک فرزند دیگه هم میشن و بارداری دوم هم به همین منوال پیش میره. بعد از بارداری لوچیا دیگه موفق نمیشده که اونقدری که مارکو میخواد وزن از دست بده و به وزن اولیش برگرده، 33 کیلو. پس از اونجایی که دیگه بدنش اون بدن سابق نبوده، مارکو تصمیم میگیره که به همسرش خیانت کنه. و با کی خیانت کنه؟ با دخترانی که آنورکسیا دارند. اتفاقا موفق هم میشه که با چند نفر از اونها به طور یواشکی قرار بذاره و آشنا بشه، اما نمیخواسته با هیچ کدوم از اونها رابطه جدی برقرار کنه. البته نه به خاطر اینکه زن و بچه داشته، به خاطر اینکه خودش میگه دخترایی که آنورکسیا دارند دوست دارند که باهاشون مثل مدل ها رفتار بشه، در مرکز توجه باشند و دخترای استخونی خیلی زیادی به خودشون مغرور هستند و از اون بدتر این که این زنها خودشون بی اشتها هستند و حرف یک مردی براشون مهم نیست که بهشون بگه رژیم بگیر به خاطر من وزنتو بیار پایین. مارکو خوشش نمی اومده که این دخترها خودشون میل به غذا ندارند. دوست داشته که خودش این دخترها رو کنترل کنه و حتی یه جورایی بهشون دستور بده که توی رژیم باشند و به وزنی برسند که خود مارکو میخواد، نه وزنی که خودشون بهش میرسند. نمیدونم، یه دنیای ذهنی خیلی عجیب و کثیفی داره که نمیتونم توصیفش کنم. خلاصه اینکه یه زنی میخواسته که هم کنترلش کنه، هم زیبا باشه، هم استخونی باشه. خب بالاخره در سال 1994 لوچیا به خودش میاد و بعد از خیانت‌های پی در پی مارکو از همدیگه طلاق میگیرند. بعد از طلاق مارکو به طور جدی دنبال یک رابطه بوده، یک رابطه جدی، حتی تشکیل خانواده دوباره و ازدواج. یعنی این آدم نمونه بارز کسیه که نمیتونه تنها بمونه. خب در این پرونده داریم راجع به حدود 30 سال پیش صحبت میکنیم و در ایتالیا خیلی رایج بوده که برای پیدا کردن شریک زندگی، نیمه گم شده و حتی دوست دختر و دوست پسر آگهی میدادند و این آگهی دادن توی روزنامه ها خیلی رایج بوده و مسلماً طبیعی هم هست که وقتی اینترنت یا تیندر و اپلیکیشن های دوستیابی نیستند از آگهی روزنامه استفاده میکردند. خب همونطور که افراد زیادی بودند که آگهی می نوشتند و دنبال عشق می گشتند، آقای مارکو ماریولینی هم یک آگهی چاپ میکنه که بعدها این آگهی خیلی معروف میشه. خیلی شیک یک متن عجیب و غریب می نویسه. توی آگهیش می نویسه که به یک دختر بسیار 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 لاغر نیاز داره که توی پرانتز هم نوشته بود حتی اسکلتی. خب این آگهی از نظر من به شخصه یک آگهی قاتل سریالی به نظر میرسه، انقدر که متنش وحشتناک و عجیبه. اما به طرز عجیبی در سال 1994 حدود 20 تا زن و دختر به این آگهی جواب مثبت میدن. خب از بین تمام زنهایی که پاسخ داده بودند، مارکو 10 نفرشون رو گزینش میکنه و تصمیم میگیره که باهاشون به قرار ملاقات و دیت بره. اما اکثر این دخترها دخترایی بودند که از بیماری آنورکسیا رنج میبردند و خب مارکو از اینجور دخترها خوشش نمیومده. میخواست یک زنی بگیره که خودش بتونه کنترلش بکنه. در بین تمام دخترهایی که به آگهی اون پاسخ میدند، یک نفر بوده که مارکو از پاسخ اون خوشش میاد. یک دختر 25 ساله‌ای به نام مانیکا کالو. مانیکا یک دانشجوی 25 ساله در پادوا بوده که در رشته گفتار درمانی برای کودکان تحصیل میکرده. اون متولد شده و بزرگ شده یک شهر یا یک روستای خیلی کوچولو بوده به نام دومودوسولا
که 18,000 نفر فقط جمعیت داره و در استان پیمونته قرار داره. ببینید خیلی از ایتالیایی اصلا نمیدونند که دومودوسولا وجود داره و یه شهر کوچولوئه، چون اینجا وقتی میخواند حرف دی رو اسپل کنند میگن حرف دی مثل دومودوسولا و خیلیاشون فکر میکنند که این شهر یا این کلمه فقط برای این اختراع شده که بتونند دی رو اسپل بکنند، فکر نمیکنند که یک شهر واقعیه. بگذریم. زمانی که مانیکا این آگهی رو میبینه با مارکو تماس میگیره و پشت تلفن با هم دیگه صحبت میکنند و از هم خوششون میاد. پس تصمیم میگیرن که با هم قرار ملاقات بذارن و یکم بیشتر همدیگه رو بشناسند. یعنی حتی دوست نداشته که مارکو بدونه اهل دومودوسولا است مانیکا. وقتی همدیگه رو میبینند، مانیکا یک دختر لاغر بوده ولی نه اونقدر استخونی که مثلا به حالت اسکلتی برسه، آنورکسیا داشته باشه. یه جورایی به نظر میرسید که مانیکا جواب این آگهی رو داده بیشتر به خاطر اینکه کنجکاو شده که ببینه چه کسی پشت این آگهی اینقدر عجیب و اغراق‌آمیزه. خلاصه اینکه قرارشون با هم خوب پیش میره، چون مانیکا یک آدم بسیار بشاش و سرزنده بوده، گفتار درمانی کودکان کار میکرده و با همه رفتار خوبی داشته. خود مارکو میگه که مانیکا بهترین آدمیه که در جنسیت زن در تمام زندگیش ملاقات کرده بود. این میشه که از هم خوششون میاد و بیشتر و بیشتر با هم قرار میگذارند. اما از اونجایی که اون زمان مانیکا 25 سالش بوده و مارکو 35 سالش بوده، یعنی 10 سال اختلاف سنی داشتند، به نظر میرسید که مارکو دنبال یک رابطه جدی و حتی تشکیل خانواده و ازدواج دوباره است. از اونجایی که مانیکا آماده زندگی مشترک نبوده و حتی فعلا نمیخواسته با مارکو زندگی بکنه، تصمیم میگیره که با هم فقط بنفیت فرندز باشند، یعنی دوستای تخت خوابی، یعنی فقط با هم سکس بکنند بدون هیچ چشم داشتی برای یک رابطه جدی. مارکو اما روز به روز بیشتر میخواسته که یک رابطه جدی با مانیکا تشکیل بده، که توی این کیس یکم برعکس و عجیب غریبه، چون اصولا بیشتر مردا رابطه جدی نمیخوان و ترجیح میدن که فقط سکس باشه و بنفیت فرندز باشند. اینجا مارکو میخواسته عوضش، مانیکا نمیخواسته. یکم عجیب غریبه. کم کم مانیکا تصمیم میگیره که با مارکو به هم بزنه، چون اونقدری که میخواست باش خوش گذرونده بود و میخواست رابطش رو عوض بکنه. به محض اینکه مارکو متوجه میشه که مانیکا میخواد باش به هم بزنه، شروع میکنه به فروپاشی روانی داشتن. یعنی نقل به مضمون خودش میگه که انگار دنیا روی سرش خراب شده بود. میگه هیچ چاره دیگه ای نداشت که یا با مانیکا باشه یا به خودش شلیک بکنه. این مسئله که توی ذهن مارکو بوده رو یادتون باشه، یا با هم یا هیچ کدوم. مارکو تصمیم میگیره که حد اکثر تلاشش رو بکنه تا مانیکا رو یه جوری وارد رابطه جدی کنه و نگهش داره. اینجوری میشه که یک روز که مارکو و مانیکا به دیدن بچه‌های مارکو در منزل لوچیا همسر سابقش رفته بودند، جلوی اونها، یعنی جلوی بچه‌هاش و همسر سابقش، شروع میکنه با مانیکا دعوا کردن و بهش میگه که باید با من بمونی و حتی متوسل به تهدید کردن میشه. شروع میکنه برای اولین بار در زندگیش مانیکا رو هم کتک زدن و بهش میگه که اگر تو با من نمونی، هم من تو رو میکشم، هم بچه هامو میکشم، هم همسرمو میکشم. بعد از اینکه خانواده خودم رو کشتم، خانواده تو رو هم میکشم. باورتون نمیشه که توی اون لحظه مانیکا حرف مارکو رو میپذیره. ببینید ما نمیتونیم کسی رو قضاوت کنیم و هیچ کدوممون توی اون لحظه جای مانیکا نیستیم. احتمالاً ترسیده بوده که خانواده‌اش تهدید شدند و مارکو رو آدمی میشناخته که میتونه هر کاری ازش بر بیاد. پس میپذیره و با مارکو وارد رابطه جدی میشه به جای اینکه باهاش به هم بزنه. همونطور که قبلا هم بهتون گفتم، مارکو بعد از هر دعوایی، بعد از هر کتکی، همونطور که با همسر سابقش انجام میداد، با مانیکا هم همون کارو میکرد. بلافاصله رفتارش خوب میشد، خیلی مهربون رفتار میکرد، سعی میکرد که دوباره منت کشی بکنه و اعتماد دوست دخترش رو به دست بیاره. پس اینجوری میشه که این دو نفر در سال 1995 تصمیم میگیرند که برن و با هم زندگی بکنند. خب اون زمان مارکو یک آنتیک شاپ داشت، یک عتیقه فروشی داشت و کلی هم بدهی داشت و قرض روی مغازش بالا آورده بود. پس مانیکا رو مجبور میکنه که 2 آپارتمان که توی شهر خودشون به نامش بودند رو بفروشه در ازای 76 میلیون لیر. در اون زمان هنوز واحد پول ایتالیا لیر بوده. این پولا رو از مانیکا میگیره تا هم بدهیاشو بده، هم در یک شهر نزدیک به نام کلوزانو دیزه یک خونه بخرند و زندگی مشترکشون رو اونجا شروع کنند. اتفاقا این کار رو هم از قصد انجام میده، چون میخواسته که مانیکا رو از شهر
شهر محل تولدش، از والدینش، دوستاش، آشناهاش دور بکنه تا هیچ تکیه‌گاهی نداشته باشه و بتونه هر رفتاری که میخواد با اون انجام بده. خود مارکو میگه که توی 3-4 ماه اول زندگیشون با هم رابطه خوبی داشتن و همه چیز خیلی خوب پیش میرفته. اما مارکو بعد از یک مدت تصمیم میگیره که از مانیکا هم بخواد که رژیم غذاییش رو شروع بکنه. مسلماً باید به وزن ایدئال مارکو میرسید، 33 کیلوگرم. پس اول باش خیلی خوب رفتار میکرده، با زبون مهربون ازش میخواسته که رژیم بگیره، اما رفته رفته این درخواست ها خیلی دستوری تر و خشن‌تر میشده. کم کم این رژیم به یک رژیم زوری و اجباری غذایی تبدیل میشه. اصلا میشه گفت که رژیم غذایی زوری و اجباری نبوده، یه جورایی گرسنگی کشیدن علنی بوده، یعنی بهش گرسنگی میداده. مارکو علنا تصمیم میگرفته که مانیکا چه زمانی و چه غذایی باید بخوره و چقدر باید بخوره. زمانهای زیادی بود که مانیکا کلاً در طول روز هیچ چیز نمیخورد و فقط چای مینوشید. خیلی هم بیرون نمیرفتند. گهگداری که به رستوران میرفتند، مارکو میشست پشت میز رستوران روبروی دوست دخترش، غذا سفارش میداد، خودش بشقاب اول، بشقاب دوم، دسر میخورد و مانیکا فقط و فقط باید توی رستوران هم چای مینوشید و مارکو رو نگاه میکرد که داره غذا میخوره. در مواقع نادری هم برای دوست دخترش سالاد سفارش میداد و تمام این سفارش ها رو خودش انجام میداد و مانیکا نمیتونست هیچ کاری بکنه و اگر از دستورش، میشه گفت از رفتارش پیروی نمیکرد، اون رو کتک میزد. وسواس مارکو روی وزن مانیکا روز به روز بدتر میشد، در حدی که روزی 5 بار مانیکا رو وزن میکرد. یعنی هر گرم از وزن این دختر، وزنی که واقعا نداشته، برای مارکو مهم بوده. اگر گاهی وزنش اونقدی نبود که مارکو میخواسته یا به طور اتفاقی یکم بیشتر غذا میخورد، مارکو مجبورش میکرد که اون غذا رو بالا بیاره و اگر موفق نمیشد که بالا بیاره با داروها یا با خواست خودش، مارکو دختر رو کتک میزد. یعنی مارکو محکم توی شکم و معده مانیکا مشت میزده تا بتونه اون غذا رو بالا بیاره. میدونید چی وحشتناکه؟ اینکه بعدها مارکو توی مصاحبه‌اش گفته که قبل از اینکه توی شکم مانیکا مشت بزنه ازش اجازه میگرفته و اون هم بهش اجازه میداده. پس هیچ کار اشتباهی نکرده. انگار نه انگار که این دختر رو دستکاری ذهنی کرده و علنا برده خودش شده. انقدر این دختر رو گرسنگی داده بود مارکو که کم کم به زباله‌خواری روی میاره. یعنی شبها وقتی که مارکو متوجه نمیشد، میرفت و توی زباله ها رو میگشت تا یک چیزی برای خوردن پیدا بکنه. میدونم برای همه خیلی عجیبه که یک زنی که اینقدر آزادی داشته، تحصیلات داشته، پول داشته، چطور میتونه خودش رو مثل یک برده در اختیار اون بگذاره. به هر حال مانیکا اون زمان وزنش 40 کیلو بوده، اما همچنان باید به عدد خاص 33 کیلوگرم وزن استاندارد و ایدئال مارکو میرسیده. همونطور که گفتم خب از خانواده دور شده بود، شهرشون عوض کرده بودند، هیچ دوست آشنایی نداشت و مانیکا زیر تمام این فشارها واقعا افسرده شده بود. از خونه بیرون نمیرفت، هیچ کاری نمیکرد، علنا انگار توسط یک هیولا گروگان گرفته شده بود. تا اینکه انگار در 3 ژوئن سال 1996 یک چیزی در مانیکا تکون میخوره. یه روز که این 2 نفر با هم به رستوران رفته بودند، مارکو بعد از اینکه غذای خودش رو سفارش میده به دستشویی میره. مانیکا جرأت پیدا میکنه بین تمام سالهایی که با مارکو بوده و به گارسون یک بشقاب نیوکی سفارش میده. نیوکی بشقابی که بیسش سیب زمینیه. مارکو از دستشویی برمیگرده، مانیکا رو میبینه که یک بشقاب نیوکی در برابرشه و داره غذا رو میخوره. به مانیکا نزدیک میشه و بهش میگه که این غذا رو نخور و سعی میکنه که متقاعدش کنه که به بشقابش دست نزنه. اما مانیکا حرفشو گوش نمیداده. اینجاست که مارکو، فکر کنید توی رستورانی که اون همه آدم نشسته، به مانیکا یورش میبره و سعی میکنه که بشقاب ازش بگیره. اما مانیکا داشته مقاومت میکرده. یعنی اگر پرونده جنایی نبود، مثل یک فیلم کامدی به نظر میرسید که جفتشون بشقابو گرفتن دارن میکشن سمت خودشون. خلاصه انقدر کشمکش میکنن که مانیکا موفق میشه که بشقابو از دست مارکو بقاپه و همراه با بشقاب توی بغلش فرار میکنه. انقدر میدوه تا میرسه به آشپزخونه رستوران و خودشو توی آشپزخونه رستوران پنهان میکنه و شروع میکنه همینجوری نیوکی خوردن. مش داشته غذا میخورده. مارکو بالاخره مانیکا رو پیدا میکنه، توی آشپزخونه میره، بشقاب ازش میگیره، پرت میکنه اونور. یعنی فکر کنید همه این کارا رو جلوی چشمای وحشت زده کادر آشپزخونه داشته انجام میداده.
خود مانیکا رو به زور میگیره، برمیگردونه سر میز خودشون توی رستوران، پشت میز میشونه و در برابر چشمهای همه به مانیکا یک سیلی بسیار محکم میزنه و میدونم که خیلی عجیبه، اما هیچ کس توی اون رستوران هیچ کاری نمیکنه با اینکه تمام این صحنه‌های عجیب رو واقعا عجیب و گروتسک رو دیده بودند. البته متاسفانه این صحنه میتونه برای ما ایرانی‌ها عادی باشه، چون ما هم نمونه‌اش رو توی ایران دیدیم که دارن به یک زن و دختری توی خیابون مثلا آسیب میزنند و هیچ کس هیچ کاری نمیکنه. دقیقاً همین اتفاق هم برای مانیکا میفته. بعد از اینکه از رستوران به خونه برمیگردند، مارکو از خشم دیوونه شده بود، چون فکر میکرد که به هر حال موفق شده که یک قسمتی از اون نیوکی رو بخوره، یعنی نصف بشقاب رو خورده. پس تصمیم میگیره که مجازاتش بکنه. مجازاتش هم این بوده که مانیکا رو برهنه میکنه و مجبورش میکنه که کنار دیوار بایسته و تمام شب رو روی زمین سخت سنگی بخوابه. توی فیلمی که از این روایت ساختند که اسمشو براتون میذارم اگر خواستید برید ببینید، این صحنه مجازات رو یکم تغییر دادند. مارکو برهنش میکنه، کنار دیوار نگهش میداره و کلی غذا رو به سمتش پرت میکنه و میگه بخور، حالا که دله‌ای این غذاها رو هم بخور. و مانیکا به هیچ کدوم از غذاها دست نمیزنه و حتی خجالت میکشه. واقعا صحنه سنگین، تلخ، ناراحت کننده ایه. اون شب در روایت اصلی مارکو به تخت خودش میره تا استراحت بکنه، اما مانیکا نمیخواست اون شب بخوابه. همونطور که گفتم یک چیزی در مانیکا تغییر کرده بود. پس میره یک چکش برمیداره و با اون بالای سر مارکو میره و با چکش توی سرش میزنه. یعنی باور بکنید که این کار رو انجام داده. فقط متاسفانه این که مانیکا اون زمان خیلی وزن از دست داده بود و حتی ماهیچه‌اش هم تحلیل رفته بود و واقعا زور زیادی برای انجام همچین کار یدی فیزیکی نداشت. شما تصور کنید که بدنش در این حد در شرایط بدی بوده که دیگه حتی پریود ماهانش رو هم نداشته. این میشه که با این که با چکش توی سر مارکو زده بود، نمیتونه کار خاصی باش انجام بده. درسته که به اورژانس زنگ میزنند و مارکو رو بستری میکنند، اما بلای خیلی حادی سرش نیامده بود. اما اینجاست که مانیکا کالورو به جرم تلاش برای قتل درجه اول دستگیر میکنند. خوشبختانه زمانی که یکم مارکو از حالت شوک در میاد و دوران نقاهتش رو توی بیمارستان سپری میکنه، به اداره پلیس میره و به نفع مانیکا شهادت میده. اینجای داستان خیلی عجیبه. چیز عجیب اینه که مارکو علنا در برابر چشم‌های افسران پلیس تمام کارهایی که با مانیکا انجام داده بود رو اعتراف میکنه. بهشون میگه که تمام این سالها اون رو شکنجه داده و حتی آخرین بار مردم توی رستوران دیده بودند که چه اتفاقی افتاده و داستان از خودش در نیاورد و شاهد هم داشته که واقعا در حق این دختر ظلم کرده. اما به طرز عجیبی با مارکو هیچ کاری نمی کنند، حتی دستگیرش هم نمی کنند، اما در عوضش به مانیکا حکم حبس میدند. البته حکمش زندان نبوده، فقط حبس خونگی بوده. بابت تمام داستانی که مارکو تعریف کرده بود بهش تخفیف داده بودن توی حکمش و قرار بوده که این حکم رو در منزل مادر بزرگش در دومودوسولا، شهری که متولد شده بود، بگذرونه. خب بالاخره این دو نفر از هم جدا میشند، این رابطه سمی شکسته میشه و مانیکا واقعا براش بهشت بوده. به خونه مادر بزرگش میره، میتونست یک نفس راحتی بکشه و هر چیزی که میخواد بخوره و زندگی عادی داشته باشه. یعنی علنا براش حبس خونگی یا یک مجازات نبوده. بعد از جداییشون مارکو شروع میکنه به افسرده شدن و میشینه با خودش فکر میکنه آیا تمام این رفتاری که انجام دادم توی این مدت طبیعی بوده؟ و به طرز عجیبی به یک نتیجه منطقی میرسه که از یک ذهن این چنین خراب و ناجوری بعیده. به این نتیجه میرسه که رفتارش کاملا غلطه و اینجاست که میره و خودش رو به بیمارستان روانی تحویل میده. از اون روز شروع میکنه به صحبت کردن با روانشناسان. سعی میکنه که خودش رو درمان بکنه، اما متاسفانه این هم فایده چندانی نداشته. شما واقعا باورتون میشه که یک جانی این چنینی، یک آدم سایکوپت، متوجه مشکل شخصیتی خودش شده؟ چون بیشتر مواقع این افراد متوجه نمیشند که چه رفتاری دارند یا خوب و بد رو تشخیص نمیدند و نمیتونند خودشون رو قضاوت بکنند. عوضش توی این پرونده مارکو واقعا متوجه میشه که یک مشکلی داره و میره تا خودش رو درمان بکنه، اما باز هم
هیچ کسی هیچ کاری نمیکنه. یعنی با این که کاملا متوجه شده بودند که این مرد خطرناکه، اما علنا با حرفایی که میزده هیچ واکنشی نشون نمیدادند و هیچ کاری نمیکردند. مثل اینکه زیادی به حفظ اسرار بیمارانشون پایبند بودند. خلاصه هیچ کاری نمیکنند و فقط بهش داروهای ضد افسردگی میدند. داروهایی که بهش کمک آنچنانی نمیکنه. در دوران درمانش مارکو ماریولینی تصمیم میگیره که یک کتاب بنویسه. اسم کتابش رو میذاره ایل کچاتور دی آنورسیگه، یعنی شکارچی زنان استخوانی. در این کتاب به امیال عجیب خودش اشاره میکنه و حتی مینویسه که اختلال پارافیلیک داره. اگر بخوام توضیح ویکی‌پدیا رو در مورد این اختلال بخونم، میگه که پارافیلی تجربه است که فرد در مواجهه با برخی موقعیت‌ها، اشیا یا تصورات و تخیلات غیرمعمول دستخوش برانگیختگی جنسی میشود. پارافیلیا قبلاً به عنوان مهار گسیختگی جنسی و انحراف جنسی شناخته شده. پارافیلیا تجربه شدید برانگیختگی جنسی با شرایط، فانتزی ها، رفتارها یا افراد می باشد. خلاصه بگم فردی که پارافیلیا داره با یک شیء غیر انسانی یا رنج و تحقیر خودش یا شریک جنسیش یا حتی محارم و فرزندان و کلن عواملی که در حالت عادی برانگیختگی جنسی نمیارند تحریک میشه، که در مورد مارکو میشه استخوان و استخوانی بودن دخترها یا زنها که چطور استخونها بهش برانگیختگی جنسی میدند که خب چیز معمولی نیست. برای همین این قضیه رو یک اختلال مینامند. توی کتابش اسم مانیکا رو میذاره باربارا و کامل تعریف میکنه که چطور آشنا شدن، چه کارایی کردند و رابطه‌شون چطور بوده. بعد از اینکه کتابش چاپ میشه، یک نسخه از کتابش رو خودش شخصا امضا میکنه و برای مانیکا پست میکنه. توی کتابش زیر امضاش برای مانیکا مینویسه تقدیم با عشق و نفرت. در روز 15 می سال 1997 روز افتتاحیه چاپ کتابش بوده. در روز افتتاحیه در برابر چشم تمام افرادی که اونجا بودند این کلمات رو که براتون میخونم واو به زبون میاره. میگه من یک هیولای بالقوه هستم و نیاز دارم که کسی جلوی من رو بگیره پیش از این که ناخواسته کسی رو به قتل برسونم. خب نمیدونم که چطوری ممکنه اون همه آدم این حرفها رو شنیده باشند و هیچ کس هیچ کاری نکرده باشه. یعنی علنا داره میگه یا دستگیرم کنید یا میرم یکی رو میکشم. خودش هم برای واقعا نجات دادن اون آدمی که میخواد بکشه همه کار کرده. پیش پلیس رفته، اعتراف کرده، پیش روانشناس رفته، داره جلوی جمعیت اعتراف میکنه، درخواست کمک میکنه، اما هیچ کس هیچ کاری برای این آدم انجام نمیده. بنابراین به نظر من قتلی که امروز در روایت ما اتفاق میفته قتلی از پیش نوشته شده است، یعنی از پیش آگهیش رو انگار چاپ کرده. خوشبختانه این وسط خانواده مانیکا متوجه میشن که مارکو چقدر مانیکا رو اذیت کرده و دیگه نمیخواستند که این دو نفر به هم برگردند. پس میرن پیش پلیس و از مارکو شکایت میکنند و حتی براش حکم منع نزدیکی میگیرند. یعنی مارکو حق نداشته که به شهری که مانیکا اونجا زندگی میکرده و متولد شده بوده، یعنی به دومودوستالا بره. اما همچنان مارکو مانیکا رو با نامه‌های خودش، با تماس‌های تلفنیش آزار میداده. مانیکا واقعا احساس امنیت نداشته، احساس میکرده که داره خفه میشه با حضور بی‌رویه این آدم توی زندگیش. اینقدر مانیکا اذیت میشده و توی خودش فرو میرفته بعد از تمام رنجی که با مارکو کشیده بود که حتی سعی میکنه که خودکشی بکنه. خوشبختانه متوجه میشن و اون رو نجات میدند. ولی مارکو همچنان دست از سر مانیکا بر نمی داشته و میخواسته ببینتش و حتی میخواسته باهاش به رابطه برگرده. اینقدر مارکو اصرار میکنه، دورا دور داشته اصرار میکرده که مانیکا بالاخره تسلیم میشه. بهش میگه که باشه میتونیم همدیگر رو ببینیم ولی فقط برای یک تجدید دیدار باشه و من نمیخوام بهت برگردم. فکر میکرده که اگر قبول بکنه شاید مارکو دست از سرش برداره و به چیزی که میخواد برسه. اما اونها نمیتونستند همدیگر رو توی شهر مانیکا ببینن، توی خود دومودوستالا، چون مارکو حکم ممنوعیت ورود داشته. پس تصمیم میگیرند که در یک جایی در نیم ساعته شهر مانیکا به نام وربانیا قرار بگذارند که یک دریاچه بزرگ داره، لاگو ماجوره، و به اونجا برن با هم. خب مثل همیشه مانیکا میخواسته مارکو رو توی ملأ عام ملاقات بکنه. فکر میکرده که جاش امن‌تره در برابر بقیه آدم‌ها و کلاً تمام جوانب احتیاط رو در نظر میگیره. حتی از اونجایی که از عکس‌العمل مارکو میترسیده بهش میگه که نمیخواد سوار ماشینش بشه و خودش تنها میاد.
چون میترسیده که اگر سوار ماشینش بشه مارکو سعی کنه که بدزدتش. پس بالاخره در 14 جولای سال 1998 هر دو به وربانیا، به دریاچه بزرگ به لگو مجاره میرند و اونجا همدیگر رو ملاقات میکنند. خب همه چیز داشته خیلی عادی پیش میرفته. اونجا با هم نهار میخورند، مثل دو تا دوست قدیمی که کلی ماجرا رو پشت سر گذاشتند با هم صحبت میکنند. حدود ساعت 2 ظهر از رستوران میان بیرون و به سمت دریاچه میرن تا با هم یک قدمی بزنند و همینجوری که صحبت میکردند میرن به سمت دریاچه. در جایی که داشتند در لگو مجاره قدم میزدند. امروزه یک مرکز ورزشی قرار داره، نمیدونم اون زمان هم این مرکز بوده یا نه، اما پایین این مرکز ورزشی روبروش یک پل قرار داره و یک ساحلی که اصولا تابستونا پر از آدمه که میرن برای شنا آفتاب میگیرند و توریستای زیادی اونجا قرار دارن. این دو نفر هم بین تمام آدمایی که توی اون ساحل بودند قدم میزنند و یه گوشه با هم دیگه میشینن. همینجوری که همچنان داشتن با هم صحبت میکردند، یک هوب بدون مقدمه مارکو برمیگرده سمت مانیکا و بهش میگه که توی کیف دستیش یک چاقوی بزرگ داره که اگر همین الان باهاش به خونه نره، یعنی بر نگرده سر رابطش، تنها راهی که براش میمونه کشتن مانیکاست. مسلماً مانیکا وانمود میکنه که حرف مارکو رو پذیرفته، چون میدونسته که از این آدم هر کاری برمیاد. اما به محض اینکه مارکو یک لحظه حواسش پرت میشه، شروع میکنه به جیغ زدن توی ساحلی که واقعاً 100 نفر آدم نشسته بود و درخواست کمک میکنه، میخواسته توجه جلب کنه. اما مارکو بلافاصله جلوی دهن مانیکا رو میگیره، بهش میگه که باید آروم باشه و متقاعدش میکنه که هیچ تکونی نخوره. مانیکا وانمود میکنه که یک بار دیگه قانع شده، هیچ تکونی نمیخوره، ولی به محض اینکه مارکو دستش رو از جلوی دهنش برمیداره، دوباره شروع میکنه به جیغ زدن و درخواست کمک کردن. اینجاست که مارکو میبینه که هیچ راهی براش نمونده، پس خیلی ریلکس در کیف دستش رو باز میکنه، چاقوی بزرگ بلندش رو در میاره و جلوی چشمای تمام اون آدمایی که توی ساحل بودند شروع میکنه به مانیکا چاقو زدن. در روز روشن در ساعت 2 ظهر در یکی از ساحل‌های شلوغ ایتالیا که حدود 100 نفر آدم اونجا هستند، مارکو حدود 22 ضربه چاقو به مانیکا میزنه. 22 ضربه با چاقو میشه یک جنایت آورکیلینگ یا یک جنایت شیداوار و عاشقانه و پرشور که قاتل مشکل شخصی با مقتولش داشته. اما تصور کنید که برای 22 ضربه چاقو زمان نسبتاً زیادی نیاز هست، چون 2 ضربه چاقو که نیست. در تمام مدتی که داشته چاقو میزده توی اون ساحل هیچ کس همچنان هیچ کاری نمیکنه. یعنی برای نجات دادن مانیکا هیچ کس هیچ کاری نمی کرده. همه داشتن فقط نگاه می کردند. فقط یک نفر لطف میکنه و با پلیس تماس میگیره. وقتی پلیس به صحنه میرسه، مارکو رو میبینه که خودش رو توی دریاچه انداخت و داره شنا میکنه و همینجوری از ساحل دور میشه. خب پلیس ها قایق بادی میگیرند، به سمت مارکو میرند، دستگیرش میکنند و به ساحل میارنش. به مارکو میگن که خب داشتی چی کار میکردی؟ تا کجا میخواستی شنا کنی؟ مارکو میگه که انقدر میخواستم شنا کنم تا انرژیم تموم بشه و غرق بشم، راحت بشم بابت کاری که کردم. خب پلیس ها مارکو رو به جرم قتل مانیکا دستگیر میکنند و مشخص میشه که خب تو حال خودش بوده، اتفاقا جنایت آنی نبوده، میدونسته داره چی کار میکنه. این میشه که در 30 مارس سال 2000 در دادگاه عالی نوارا به اون حکم حبس ابد میدند بابت قتل درجه اول. چاقو رو با خودش برده بوده و قرار میشه که تمام حبسش رو در زندان برگامو بگذرونه. ببینید من برای درست کردن این ویدیو مصاحبه مارکو رو با یک روزنامه نگار خانوم به نام فرانکا لوزینی دیدم. مارکو خیلی راحت و خونسرد روبروی خانوم نشسته و بهش میگه که اگر یک فرصت دیگه داشتم و دوباره به عقب برمیگشتم، دوباره همین کارو میکردم، مانیکا رو میکشتم، چون همونطور که گفتم هیچ راه دیگه‌ای توی ذهنم وجود نداره. یا باید با هم باشیم یا یکیمون باید زنده نباشه.
مارکو مصاحبه رو بعد از 2 سال توی زندان انجام میده و به خانم روزنامه نگار میگه که این 2 سالی که توی زندان بوده بهترین سالهای زندگیش بوده، کاملا در آرامش بوده. میگه که توی زندان جاش راحته، اگر بیرون از اینجا بود ممکن بود که دوباره یک آدم دیگه ای رو پیدا کنه، بیماریش دوباره عود بکنه و یک بلایی سر یک آدم دیگه بیاره و همین کاری که با مانیکا کرد رو با دخترای دیگه هم انجام بده. این سروز جدیدی هم که میبینید توی زندان برای خودش درست کرده. نمیدونم اختلال روانیش چجوری کار میکنه که نصف ریشاشو تراشیده، نصفش رو گذاشته بمونه و خیلی این ظاهر فعلیش توجه رسانه ها رو به خودش جلب کرده بود اون موقع. این آدم خودش رو توی دادگاه از نظر فیزیکی گناهکار شناخته، اما از نظر اخلاقی و معنوی به خودش میگه که یک موجود بیگناهه، چون از نظر خودش کار اشتباهی نکرده. در انتهای مصاحبه هم میگه که اگر جلوی من رو نمیگرفتند من 100% قاتل سریالی میشدم، شکارچی زنان استخوانی. خب امروز که دارم راجع به این کیس صحبت میکنم، مارکو ماریولینی حکم تخفیف در مجازاتش گرفته و در بهار سال 2022 اون رو به یک مرکز روانپزشکی منتقل کردند بعد از 30 سال حبس و الان 61 سالشه و باید 2 سال دیگر رو هم در بیمارستان روانی بمونه. بعد از این 3 سال در بیمارستان روانی پزشکانش میتونن تشخیص بدن که قابلیت آزاد شدن رو داره یا نه. من فقط میتونم امیدوار باشم که این آدم رو دیگه توی جامعه رها نکنند. خب دوستان، این پرونده هم تموم شد. این یکی از عجیب ترین پرونده های ایتالیایی که راجبش شنیدم. خودشون هم همینو میگن. شما نظرتون رو برای من تو کامنت ها بنویسید. راجب اختلال مارکو صحبت میکنیم. یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید، لایک بذارید، کامنت بگذارید، برای دوستاتون بفرستید و هر جوری که میتونید از من حمایت کنید. خیلی دوستتون دارم. توی قلب الی هستید. بای.